بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد، کزین برتر اندیشه بر نگذرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پیش از آنه که موعظه امروزه را برای شما آغاز کنم، میخواهم در همین روز سعید، روزی که بهترین روز هفته است، در اجر و در ثواب بهتر از عید قربان و بهتر از عید رمضان است، برای شما یک بشارت، برای شما یک مکافات و هدیه را از پروردگار به سمع شما برسانم. عن ابی ذر رضی الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل من جاء بالحسنة فله عشر امثالها او ازید. حضرت ابی ذر که از قبیله غفاری ها بود، یکی از صحابه های جلیل القدر، یکی از صحابه هایی که دفاعی از پیغمبر، دفاعی از قرآن و اسلام میکرد، در چندین محاربه ها همراه حبیب خدا اشتراک داشتند، حتی که از برای اعلای کلمت الله، از برای که لا اله الا الله محمد رسول الله گفتنش در خانه کعبه زیر مشت و لغت مشرکان مکه قرار گرفته بود، میگوید بار حبیب خدا گفتند، حبیب خدا از نام پروردگار به ما و شما خبر میدهد. حدیث قدسی هست. پروردگار گفته بود است من جاء بالحسنة فله عشر امثالها او ازید. خداوند گفته بود است که اگر بندگان من، اگر پیروان قرآن، اگر پیروان محمد صلی الله علیه و سلم یک نیکی، یک عمل خیر برای رضاگی پروردگارشان انجام دهد، من که خدای آنها هستم، در عوض این یک نیکی 10 نیکی به آنها مکافات میدهم. یک کار خیر، یک نماز جمعه میخوانی، الله میگوید در عوض ثواب 10 جمعه را برای تو نصیب میکنم. یک سامان در راه پروردگارت خیر میکنی، 10 سامان الله میگوید من در نامه اعمال تو می نویسم. او ازید، از اینم زیاده برای تو ای بنده خود نصیب میگردانم. و من جاء بسیئة، الله میگوید اگر مبادا بنده من ناسپاسی کرد، بنده من اگر مبادا با یک خطایی به من روبرو شد، لغزش اگر در راه اسلام انجام داد، فجزاء سیئة سیئة مثلها او اغفر. پروردگار میگوید من در جزای یک نیکی 10 نیکی برای تو میدادم، لیکن برای یک گناه و یک لغزش شد، من برای تو که بنده محبوب من هستی، من که الله شما هستم، شما را دوست می‌دارم،
در جزا یک بدی می نویسم، 10 بدی نمی نویسم. او اغفرو، یا اینکه این یک لغزش و خطایی تو را من مغفرت میکنم. و من تقرب الی شبرا تقربت الیه ذراعا. پروردگار میگوید اگر کدام بنده من یک وجب به سوی من نزدیک شود، من که پروردگار او هستم با این بزرگی و عظمتی خود 2 وجب به سوی این بنده نزدیک میشم. و من تقرب الی باعا ذراعا تقربت الیه باعا. اگر 2 وجب به سوی من نزدیک شود، من که پروردگار او هستم با او 4 وجب نزدیک میشوم. و من اتانی یمشی اتیته حرولتا. اگر بنده من به جانب من آهسته آید، من که پروردگار او هستم با این بنده خود با رحمت و مغفرتم دوان می آیم. دوان به سوی بنده که آهسته به سوی من نزدیک می شود، دوان به سوی این بنده خود نزدیک می شوم. و من لقینی بقراب الارض خطیئتا لا یشرک بی لقیته مغفرتا. پروردگار میگوید اگر بنده من وقتی از حیات میگذرد، این دنیای فانی را پدرود میکند، با من وقتی روبرو میشود، زمانی که بین آسمان و زمین خطایی دارد، لغزش دارد، با این خطایی و با این لغزش هاش اگر با من روبرو شود، زمانی که شرک در راه پروردگار نکرده باشد، اگر شرک در راه خدا در خرافات و بدعت ها اگر روبرو نشده باشد، من که پروردگار او هستم با رحمت و مغفرتم با او روبرو میشوم، همه غلط و خطاش میبخشم. چو دریای رحمت تلاطم کند، گناه صاحبی خیش را گم کند. اللهم انا نسألك حبك و حب من يحبك و حب عمل يقربون الى حبك. پروردگارا، ما یک توده بندگان تو از تو خواهان محبتت هستیم. ما یک توده بندگان تو خواهان محبت آن شخصانی که محبت تو را در دل دارند از تو میخواهیم. و پروردگار، آن عملهایی که ذات تو را راضی میکند، آن عملهایی که از آن عملها تو خوشنود میشوی، پروردگار ما بندگانت را به همان عمل دلالت بفرما. خدای مهربان، ما را بعد از این حیات پدرود گفتنمان با رحمت و مغفرتت استقبال بگیر. خدایا همه عذابها و شرمندگی و خجالت از روی ما بندگانت بردار. خدای مهربان، قبرهای ما را روضه از روضه های جنتت بگردان. خدایا از ما راضی شو. خدای مهربان، همه عبادت هایی که امروز اگرچه همه غطه سهو و لغزش و خطا هستند، خدایا به درگاهت مقبول بگردان. خدایا گذشتگان ما را رحمت و مغفرت بگردان. خدایا فرزندهای ما را اهل توفیق و اهل هدایت بگردان. شرم و حیا را خدایا شعار تمام مردم تاجیکستان ما بگردان. خدایا ملک تاجیکان آباد بگردان. ملک ما را زیبا و باز هم اقتصاد چه، باز هم فرهنگ و معنویات چه، خدایا بلند بگردان. و خدایا رهبر دولت ما را هم عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیبش بگردانی. آمین و رب العالمین. موعظه ای که جمعه پیشین داشتیم در باب مصیبت صبر در مصیبت بود که باید ما و شما در مصیبت هایی که در دنیا روبرو می شویم
باید چگونه استقبال گیریم، باید در مصیبت چگونه رفتار داشته باشیم. آیا باید ما داد و فیغان گوییم، رو خراشی کنیم؟ آیا هر یک کلمه های بیجا و ناجا بر زبان من رانیم، یا در عوض این شکر پروردگار را بجا بیاریم؟ ما در اطراف این موضوع کمی صحبت داشتیم و انشاءالله این جمعه هم اگر خداوند بر ما و شما مهلت دهد، وقت دهد، در اطراف این موضوع با شما صحبت میکنیم. ناگفته نماند که شاعر میگوید گر رنج پیش آید و گر راحت حکیم، نسبت مکن به غیر که اینها خدا کند. برادرای عزیز، هر رنج، هر مهنت، هر مشقت، هر افتادگی، هر خار و ذلیلی که از هر جانب نباشد به شما می آید، یقین دانین که از جانب پروردگار است. خرج ذات یوم على اصحابه فقال کیف اصبحتم. روایتی هست که پیغمبر خدا روز از روزها بیرون از خاندان شدند و آمدن به یک جمع صحابه ها، با یک جمع توده مردمی که ایمان بر خدا و ایمان به پیغمبر و ایمان بر روز آخرت داشتند. حبیب خدا نزد اینها آمد. وقتی صحابه ها پیغمبر خدا را دیدند، استقبال حبیب خدا را کردند، با او سلام کردند. حبیب خدا از این جمع صحابه ها چی پرسید؟ کیف اصبحتم؟ ای دوستان خدا، ای همنشینان من، شما چگونه سحرخیزی کردید؟ فقالوا اصبحنا مؤمنین بالله. گفتن ای حبیب خدا، گفتن ما سحرخیزی کردیم مثل این که ایمان بر خدا داشتیم. وقتی سحر بیدار شدیم، هزارها شکر به سوی پروردگار که ایمان بر خدا داشتیم، ایمان بر شما داشتیم، ایمان بر روز قیامت و به خانه قبر داشتیم. حبیب خدا سوال باز دوام دادند و ما علامت ایمانکم. ای اصحاب من، شما گفتید ما سحرخیزی کردیم، ایمان آورنده به پروردگار، آیا چیست همان این علامت ایمانی شما؟ ایمان علامت دارد، همون ایمانی که شما گفتید ما ایمان بر خدا داشتیم، ایمان بر روز قیامت داشتیم، دلی ترسننده به سوی ذاتی تو داشتیم، به سوی پروردگار داشتیم. یعنی بیدار شدیم زمانی که در دل ما ترس پروردگار بود، خوف الله بود، محبت به پروردگار بود. آیا چیست همون علامت ایمان شما چیست؟ کنه نشانش برای ما بیان کن. البته خوش به حالی همان دلی که سحر بیدار می شود و در داخل این دل محبت الله،
محبت پیغمبر، محبت قرآن و مسجد، محبت اسلام وجود دارد. خوش به حال اون شخصی که این گونه دلی بیدار دارد. حبیب خدا که در بعض روایت ها می آید که از بعض حکمای ما و شما هم روایت می شود اسعد الناس من له قلب عالم و بدن صابر و قناعت بما فی الید. بعض دانشمندای ما و شما، بعض حکما و خدا ترسان ما و شما گفتند آدمی با سعادت، آدمی خداداد سه نشانه دارد. یکم اینکه قلب عالم، دلی بیدار دارد، دلی ترس دارد، دلی جوینده این راه حق دارد. این با سعادت ترین مردم از سوی پروردگار است. گفتی حضرت سید علی حمدانی که مرقد ایشان در این کولاب ما و شماست، نه دیده بود که جستجویش نکند، نه کام و زبان که گفتگویش نکند. هر دل که در او مهر الهی نبود، گر پیش سگ افکنم بویش نکند. در دلی که اگر محبت پروردگار و عشق خدا و این راه حق نباشد، حضرت گفتند این دلی هست که غفلت آلوده هست، دلی هست که اگر در پیش سگ پرتافته شود، سگ حتی که بوی بر این دل نمی کند. دلی که از نور معنی نیست روشن. دیگر حکیم ما میگوید دلی که از نور معنی نیست روشن، مخوانش دل که او سنگ است آهن. دلی که از گرد غفلت رنگ دارد، از او هم سنگ و آهن ننگ دارد. اگر دلی که غفلت آلود باشد، دلی که در او آن چیزی که یادآور شدن وجود نداشته باشد، حتی سنگ و آهن میگوید نفرت به سوی خدا میکند که خدا را شکر که سنگ و آهن من کردی، لیکن این گونه دلی سخت ما را نگردانیدی. هزار شکر به سوی تو میگوید. همین توده که شما در این مسجد جمع شدید، آیا شما را به اینجا چی آورد؟ انا همان دلی بیدار، انا همان دلی که در او عشق الله، عشق پروردگار، عشق جمعه، عشق قرآن بود که شما را در این ساعت به این مسجد کشاله کنان گرفته آورد. انا همان دلی بیدار شماست. حبیب خدا گفتند علامت ایمان شما چیست؟ ای صحابه هایی که گفتین ما بیدار شدیم زمانی که ایمانی بر خدا داشتیم. صحابه ها چی گفتند؟ علامت ایمان ما این است که نصبر علی البلاء نشکر علی الرخاء نرضى بالقضاء. فقال انتم مؤمنون حقا و رب الكعبه. پیغمبر خدا جواب گرفت از صحابه ها که علامت ایمان ما این است که صبر کننده در بلا هستیم، شکر کننده در آرامی هستیم و در قضا و حکم پروردگار راضی هستیم. وقتی حبیب خدا این جواب از صحابه ها شنید، گفت شما در حقیقتا مؤمن حقانی هستیم. مؤمن حقانی کسی بود است که در بلا صبر میکرده است، در مصیبت صبر میکرده است و در آرامی که خدا برای اونها نصیب کرده است در این آرامی رضا هستند، شکر به سوی پروردگار میکنند و در قضای پروردگار باشد راضی هستند. هر چیزی که به سوی ما می آید بگذار بیاید، میگوید پروردگارا از زبان ما بجز کلمه این لله و این الیه راجعون چیزی البته نمی براید. اینا کسانی هستند که مؤمنهای حقانی به شمار می روند. ما و شما تحلیل آیتی را از سوره بقره داشتیم که حتی این آیت را تمام کرده نتوانستیم که این آیت
همون آیتی بود که ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع و نقص من الاموال والانفس والثمرات. پروردگار میگوید ای بندگان من آگاه باشید که با 5 چیز شما را امتحان میکنم، با 5 چیز شما را در یک مرحله آزمایش قرار میدهم. 5 چیز. من الخوف، بالای شما ترس و هیبت دشمن را پیدا میکنم، شما را در دست دشمنان خدا تسلیم میکنم، شما را در زیر دوغ و پوپیسه دشمنان خدا و پیغمبر میافتانم، قرار میدهم. میبینم که در حالت این گونه خوف، در حالت این گونه خطر، آیا پروردگارت را یاد میکنی یا نمیکنی؟ همان روزی که پیدا شد تو را رنج، حضرت مولوی را خدا رحمت کند، همان روزی که پیدا شد تو را رنج، بکن صبر که رنجش میدهد گنج. حضرت میگوید وقتی که تو ای بنده خدا فراموش نکن که موسی به خودش دشمن داشت، فرعون بود. فراموش نکن که ابراهیم با خودش دشمن داشت، نمرود بود. فراموش نکن محمد برای خودش دشمنان داشت، مثل ابو جهل و ابو لهب، مثل ابی ابن خلف، مثل عقبه ابن ابی معیط و دیگر پلیدهایی که دشمنی با پیغمبر میکردند. تو هم پیرو محمد هستی؟ بیشک البته به البته را هم با این گونه دشمنان گرفتارت میکنیم. همان روزی که پیدا شد تو را رنج، بکن صبری که رنجش میدهد گنج. که اینجا گنج ها با اژدها است، به هر جا گل قرینی نیش خار است. خدا رحمت و مغفرتش کنه. به هر جا در اینجا رنج ها با اژدها است، به هر جا گل قرینی نیش خار است. ندیدم هیچ یک شایسته خوی، حضرت میگوید تا امروز من ندیدم آدمی را که شایسته خو باشد، یعنی خدا ترس باشد، نمازخوان باشد، آدمی گویم که به نهایت با آداب و با اخلاق باشد، ندیدم تا امروز. چرا ندیدم؟ ندیدم هیچ یک شایسته خوی به دنیا زیسته باشد به عدوی. نه گل بی خار می روید در این باغ، ملال بلبلان از دغدغه زاغ. بکن صبر در جفای منکر دیل، شود شاید مراد از صبر حاصل. حضرت گفتن تا امروز منم 70 سال 80 سال حیات دیدم، لیکن گلی بودم که در اطرافم خارهای زیاد داشتم. حضرت مولوی جنونی را اولین خاری که در وجود او میخلید برادر خودش بود که دشمنی میورزید. خود مولوی جنونی در عذاب و شکنجه برادر خودش گرفتار بود. به هر جا گل قرینی نیش خار است. هر جا در دوستان خدا در عذاب و در شکنجه گرفتار هستند. آن روز که آب و خاک بر هم زده اند، بر طینت آدم رقم غم زده اند. خالی نبود آدمی از درد و بلا، که این ضربت اولین بر آدم زده اند. البته حضرت آدم خودش گویم در خاک او غم و ضیقت و مشقت آمیخته شده بود. نمیبینی که آدم اگر 1 هفته خوشی داشته باشد، 3 هفته دیگرش پی در پی غم و اندوه و بیماری و مشقت است. انسان از این خالی نیست. برای همین پروردگار میگوید ولا نبلونکم بشیء من الخوف، من شما را ای بندگان آگاه باشید، خبردارتان میکنم. ببین اگر ما و شما در مکتب امتحان سپاریم،
بلیط هایی که ما و شما جواب میگردانیم مخفی هستند، برای ما خبر نمیدهند که در بلیط کدام سوال آمدگی است. لیکن پروردگار همان بلیطی که سنجش بنده را میکند الکی پیشکی خبردارش کرده است که ای بنده در همین بلیط من نویسانده است که من تو را با 5 چیز آزمایشت میکنم، با 5 سؤال بالای تو میآیم. به خاطر چی؟ انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، تا که تو بنده من در این آزمایش من صبر کنی و آن اجر و تحفه که حساب ندارد برای تو بنده صابر همان اجر پاداش دهم. با این خاطر سنت الهی همین است که من شما را سنجش کنم و در برابر طاقت و در برابر صبرتان من برای شما مکافات نصیب گردانم. شما را در خوف گرفتار میکنم، عذاب و شکنجتان میدهم، در ترس و پوپیسه دشمن گرفتارت میکنم، حتی زندانیت میکنم. از پشت اسلام و از پشت خدا ترسید. کنی میبینم در اون حالت خدا را عبادت میکنی یا نمیکنی. والجوع، با گرسنگی، اگر چند که حضرت امام شافعی گفتند مراد از جوع این صوم رمضان است، ماه رمضان است. ماه رمضان بالات میارم. آیا در ماه رمضان آیا طاقت داری این 1 ماه را روزه میگیری یا نمیگیری؟ آیا در این گرسنگی که از سحر تا بیگاه برای تو جدا کردم آیا طاقت داری یا نداری؟ بعضی مفسران گرسنگی همین ناداری را هم گفتن تو را قشاق میگردانم، فقیر میگردانم، در بدرت میکنم. کنی آیا در این فقیری و طلبندگی خدا را عبادت میکنی یا نمیکنی؟ و نقص من الاموال، آن دولت و سولت و آن 100,000 و 200,000 دلاری که ذخیره داشتی همه این تله و تاراج میکنم. کنی در حالت پول دارید به عبادت پروردگارت مشغول بودی، این زمانی که این 200,000 دلار از دولت و سولتی تو من گرفتم آیا باز به سوی خدا رجوع داری یا نداری؟ والانفس، 4م چیزی که امتحان من این است که من پدر و مادر، فرزندهای دوستدارت، رفیقهای نزدیکترین تا از تو جدا میکنم. آیا در این حالت به پروردگارت رجوع داری یا نداری؟ و ثمرات، میوه های باغی که داری، زمین های ارنده ای که 100 هکتار و 200 هکتار میوه داری، زراعت داری، در اونها آفت میارم، در اونها مصیبت میارم که حتی 1 کیلو زراعت و میوه برداشته نمیتانی. آیا شکایت به سوی خدا میکنی یا اینکه شکرانه به سوی پروردگار میکنی؟ در میوه ها تو را میسنجم. اگر چنده که حضرت امام شافعی گفتن المراد من الثمرات هو الولد، مراد از ثمرات میوه پروردگار اینجا فرزند در نظر دارد. امام شافعی میگوید که آیا فرزندی که از توست، فرزندی که 1 ساعت و 2 ساعت نمیبینیش بیقرار میشوی، فرزندی که اگر 1 ماه از او جدا شوی چند کیلو گوشت بدن تا بای میدهی، انا همین فرزندی دوستدار تا از کمری تو، از پهلوی تو جدا میکنم. آیا صبر کننده هستی یا نه؟ آیا به سوی پروردگار در این حالت شکر میکنی یا نمیکنی؟ در این 5 حالت الله گفت من تو را چکار میکنم؟ آزمایش میکنم، من بالای تو امتحان میارم. فراموش نکنین چگونه که جمعه پیشین گفتیم وقتی که رسول اکرم پرسیدن سختترین بلا ای حبیب خدا، سختترین مصیبت در دنیا بالای کی می آید؟ حبیب خدا چی گفتن؟ الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل. حبیب خدا گفت سختترین بلا و مشقت اول بالای پیغمبرها می آید، بعد از آن آدمان صالح، آدمان خدا ترس در این بلا و رنجه گرفتار می شوند. بعد از آن کسانی که با پیروی پیغمبرها و پیروی این آدمان صالح هستند اونها هم در رنج و مشقت گرفتار می شوند. شما نظر کنین به حیات رسول اکرم، آیا یگان روزی خوش حضرت دیدن یا ندیدن؟
ما و شما اینقدر قصه ای که در اطراف رسول اکرم میکنیم، آیا کدامش از راحت و از آسایشتگی حبیب خدا خبر داده است؟ هیچ وقت. حتی عایشه صدیقه میگوید زمان پیغمبر خدا را ما از خانه برداشتیم، یعنی جسد مبارکش وقتی که از دنیا گذشت برداشتیم و به قبر بردیم، در خانه همین حبیب خدا بجز 1 کیلو جو دیگر چیزی یافت نمیشد. 1 کیلو جو در خانه حبیب خدا، میراثی که به زنش عایشه گذاشت فقط 1 کیلو جو بود. صحابه های پیغمبر میگن وقتی خانه پیغمبر در آمدیم باور کنین گفت هیچ انسان عقلش نمیگیره که این خانه پیغمبر باشد که قمیش ها و چوب های خرما از بالای خانه کشال بدن. گفت این بود خانه حبیب خدا. حضرت عمر وقتی آمد روز خاص با حبیب خدا، برگ خرما بود، بعضی شارع حدیث میگویند پر از لیف خرما بود، بالای او خواب میکرد پیغمبری خدا. بار حضرت عمر میگوید نقش بریا را در پشتش دیدم، گفتم ای حبیب خدا، آخر این دولت هایی که امروز کفرن بالای بهترین بالشت ها خوابند، بهترین گویم کرپچه های ملایم خوابند، در پشت شما آفتاب تابان، این نقش بریاست. نمی شود که زیر پشت تو هم این چنین ملایم کنیم. حضرت گفتند نه، گفتند اللهم لا عیش الا عیش الاخره. حضرت گفتند این دنیا عیش ندارد، این دنیا راحت ندارد، همه عیش و راحت گفت در آخرت است. گفت حبیب خدا حواله به سوی چی کردن؟ به سوی آخرت کردن. همین پیغمبر خدا را بینید هر جهتی که میگردانیم حضرت از مصیبت و مشقت خالی نبودند. در زمانی که حبیب خدا دعوت میکردن، ببینید امروز ما را اگر یک جا دعوت اگر فریاد کنن که داملا خانه ما بیا، بعض مردم جمع شده است یگان چیز صحبت کنید، وقتی ما به خانه او برادر می رویم باور کنید دسترخوانی که برای ما انتظار است، این گونه دسترخوان در پیش گویم در هیچ خانه وجود ندارد. بهترین دسترخوان برای ما بر این داعی ها چیکار میکنن؟ آراسته میکنن که ملا به خانه ما آمده ایستاده. وقتی حبیب خدا برای دعوت، برای که مردم خبر دهد که این بودها خدا نیست، خدا این یکه و یگانه است، محمد بنده بر حق اوست، وقتی به طایف رفتن حبیب خدا را مردم طایف درکدار بودن که پیغمبر خدا به طایف می آید. با چی استقبالش گرفتن؟ با همین دسترخوان هایی که پر از گویم ارسیکاله و پر از دابری و پر از همون نان های گرد کلان کلانی که امروز ماها را استقبال میگیرن، با همین استقبال گرفتن. وقتی حبیب خدا به طایف در آمد استقبال پیغمبر خدا با سنگ ها و چوب ها بود، با سنگ با چوب استقبال گرفتن حبیب خدا را. زمان پای مبارک در طایف گذاشت به خاطر که مردم از جهالت خلاصی دهد، مردم بالای او سنگ باران و چوب ها قطعی می زدن که این جادوگر است، این سحر دارد. ببین بلایی که به سر پیغمبر می آید کدام ما و شما طاقت داریم؟ عادی ترین امروز عادی ترین مشقت مصیبت بالای ما می آید، داد و جورمان با آسمان می براید که ما را عذاب دادن، ما را شکنجه دادن، چه رنج های وزنین حبیب خدا کشیدن. ذاتی که با دعوتش پیغمبر را به نزد خودش خواند، ذاتی که نور تجلی پروردگار را مشاهده کرده، چگونه استقبالش گرفتن. حتی برای خوراک نبود او روز. حبیب خدا گفتن مشقت ترین بلا گفتن بالای پیغمبر هاست، بعد بالای صالحان عالم هاست، بعد از آن پیروی آن کسانی که با این پیغمبر و عالم ها دوستدار هستند، بالای اونها این گونه مصیبت و مشقت می آید. در دوامش چی گفتن حبیب خدا؟ یبتل الرجل على حسب دینه فإن كان في دینه صلابة زید فی بلائه و این کان فی دینه رقة
خفف عنه. حبیبی خدا چی میگوید؟ پیغمبری خدا میگوید خداوند در دنیا بندگانش را مردان چگونه مبتلای در بلا میکند. میبیند که اگر در دینی کسی، در اراده کسی، در تقوای کسی، در بندگی کسی اگر مستحکمی، اراده مستحکم باشد، بالای او بلای زیاد می آید. لیکن اگر کسی ایمانش ضعیف باشد، ایمانش این زمان آن زمان تغییر یابنده باشد، در دلش غیرت نداشته باشد، خفف عنه. پروردگار میگوید با این گونه بنده من بلا عطا نمیکنم. من این نعمتی که گفت شاعر که هر درد و بلایی که از آسمان فتد، اول بلا حسینه صاحب دلان رسد. هر بلا و مشقتی که از آسمان می افتد، اولی شده در دل آدم صالح، اولی شده در دل آدم خدا ترس می رسد. خداوند می گفته است من با او بنده که طاقت بلای مرا ندارد، این بلای من بسیار یک نعمت قیمت است، من برای او این بلا را نمیدهم. گفت این بلا نصیبش نکرد است. گفت این بلا بسیار چیز قیمت است، بسیار چیز قیمت است، ارزش خیلی کلانی دارد. اگرچه امروز ما و شما چی میگیم؟ خدایا که ما بنده های شدیم که طاقت مصیبت بلای تو نداریم، خدایا ما را از بلاهات نگه دار. لیکن دوستان خدا پیش از ما چی میگفتند؟ خدایا یک زمان ما را بی بلا نمان، یک زمان. خدایا همیشه ما را در مصیبت و مشقت گرفتار کن. زیرا آنها میدانستند که طاقتی در بلا، طاقتی در صبر پاداش دارد که حساب ندارد و جز الله دیگر کسی این پاداش دادن نمیتواند. امروز یک مصیبت می شود در خانه ما و شما، میبینی که روح خراشی ها و میبینی داد و فریاد ها از جانب زنهای جاهل ما و شما صدا میدهد. زمانی که حبیب خدا میگه لیس منا من ضرب الخدود و شق الجیوب و دعا بدعوى الجاهلیت، نیست از ما، گو حبیب خدا، امت من نیست همان مرد، همان زن، همان دختری که کدام زن و دختر از امت من نیست. این باور کن یک گویم که خطری هست، این گویم باور کنین یک عذابی هست، یک خجالت و شرمندگی هست وقتی که پیغمبر خدا میگوید از ما نیست. کی از ما نیست؟ من ضرب الخدود، کسی که اگر بالاش مصیبت و بلا میارم چهره هاش میخراشد. ضرب الخدود، خد این چهره ها را میگویند، یعنی چنگ در چهره میزند، روی هاش میخراشد. و شق الجیوب، و این پیشی برشب چنگ میزند، میدراند، کرته هاش پاره میکند. و دعا بدعوى الجاهلیت، از ما نیست. گفت آن گروهی که با زبانهاشون کلمه هایی را میگویند که خدا از این کلمه ناراضی است. ای پدر تو رفتی، من چی کار میکنم؟ ای پدر ما را با کی ماندی؟ با کی ماند تو را؟ پدری تو را با کی مانده بود وقتی پدرش نبود؟ با کی ماند؟ داد و فریاد. امروز باور کنین ما و شما تا جای پیش این مصیبت ها را گیریم، باز یک گروهی گویم بی خدا گویم، یک گروه بی توفیق گویم، از زنها تشکیل شده است. اونها آمده در معرکه های ما و شما نوحه‌گری میکنند، شعر میخوانند، چنان شعرهای دلسوز میخوانند که مردم در گریه میارند. این گونه گروه های با تشکیل شده است تا جایی که ما و شما نوحه را دور کنیم. المیت یعذب فی قبره بما نیح علیه. حبیب خدا میگوید کسانی که از شما در قبر خوابند، با آن نوحه هایی که شما در خانه میکنید اونها را در قبر عذاب میدهند. شما در اینجا داد گفتید، غمی او را خوردید، اونجا فرشته ها باشد عذاب میدهند که چرا برای اهل اولادت خبر ندادی که نوحه بالای تو نکنند. آیا اونها در قضای پروردگار راضی نیستند؟ آیا اونها در این جان گرفتن تو شکر نمی کنند؟ گفت پدر و مادر ما و شما را عذاب می دهند. من می خواهم یک قصه
از صبر یک زن مسلمان را برای مادرانی که رو خراشی میکنن، روی کنی میکنن، داد و فریاد میزنن قصه کنم. شاید که این قصه من به گوش ایشان رسد و از این قصه عبرت برای خود بگیرند. ام سلیم که این خیلی زنی خدا ترس، خیلی زنی خدا داده بود که به نام رمیسا فرزند ملحان نجاری مشهور است. ام سلیم این کنیتش بود، لیکن اصل نامش رمیسا بود. حبیب خدا گفت شب معراج اولین زنی را که در جنت من روبرو شدم این رمیسا بود. در جنت دیدمش. وقتی آواز پای شنیدم در جنت گفتم این آواز پای کی باشد؟ گفتن آواز پای بلال است. بعد از آن گفت قصر دیدم که باور کنین، گفت این خیلی قصر را تصور کرده و بیان کرده نمی شود. گفتم این قصر از آنی کیست؟ گفتن این از عمر ابن الخطاب است. اولین زنی که در جنت دیدم این کی بود؟ این حضرت رمیسا بود. همین ام سلیم. وقتی شوهر ام سلیم از دنیا گذشت، از ام سلیم یک فرزند باقی ماند به نام انس باقی ماند. آوازه مردن شوهر ام سلیم مکه مکرمه را فرا گرفت. بعد از گذشتن عده این زن، حضرت ابو طلحه که به نام زید ابن سهل نجاری است، ابو طلحه باشد کنیتش است، خبردار شد که رمیسا یعنی ام سلیم شوهرش مرده است. خیلی ابو طلحه خرسند شد. برای چی؟ به خاطر که ام سلیم بسیار زنی صادقه بود، بسیار زنی خدا ترس بود و بسیار جمال خوب داشت. میگوید ابو طلحه را حکایه میکند در کتاب همین صحابه های گرامی که عبارت از 7 جزء است. برادران زاهدان این کتاب چاپ کردند. میگوید ابو طلحه و زمان خودش ایمان نداشت. به خانه ام سلیم آمد، در را تق تق کرد. ام سلیم گفت وارد شو. داخل خانه شد. ابو طلحه گفت ای ام سلیم، من قصه را کوتاه میکنم زیرا وقتم کم مانده است. ای ام سلیم گفت میدانی برای چی آمدم؟ گفت نه. گفت برای خواستگاری تو آمدم، میخواهم تو را در نکاح خودم درآرم. ام سلیم گفت من گفت پیشنهادی تو را رد نمی کنم، من پیشنهادی تو را قبول میکنم. ابو طلحه که بسیار دولت و سولت داشت فکر کرد که ام سلیم به خاطر دولت و سولتش گفت که من سخنی تو را رد نمی کنم. چگونه که امروز ما و شما فقط و فقط از پای دنیا و از پای دولت هستیم، فقط و فقط دختر دولتدار میکابیم. من گفت پیشنهادی تو را رد نمی کنم، لیکن تا زمانی که ایمانی بر محمد نمیاری تو برای من شوهر نیستی. ابو طلحه گفت ای ام سلیم، گفت از زرد و سفید خیلی زیاد برخوردارت میکنم، لیکن این ایمان محمدی را برای من پیشنهاد نکن. زرد و سفید چی بود؟ از طلا و نقره، طلا و نقره فراوان دارم برای تو نصیب میکنم، لیکن از ایمان محمدی برای من پیشنهاد نکن. فکر کرد که زنی هست که دوستدار دنیا و تکیه بر دنیا دارد. گفت ابو طلحه گفت به خدا قسم، گفت اگر تو ایمانی بر خدا نآری، گفت من تو را به شوهریم گفت انتخاب نمی کنم. ابو طلحه در حیرت ماند.
در حیرت ماندند. گفتم پس کی این کلمه را برای من عرضه میکند؟ گفت من خودم گفت برای تو کلمه را عرضه میکنم. گفت بگو لا اله الا الله محمد رسول الله. خدا یک و یگانه هست، محمد بنده او و فرستاده اوست. ابو طلحه میگوید به زبانش این کلمه را راند. با ام سلیم گفت قسم بر آن خدایی که الحال تو ایمان آورده ای ابو طلحه، اگر چنده که برای زنها مهر گرفتن، قلین گرفتن خیلی ضرور است، لیکن برای من گفت قلینگی تو گفت فقط انا همین اسلامی توست. گفت همین اسلامی که آوردی گفت همین قلینگ من است. گفت دوستان خدا گفتن بهترین مهر گفت مهر ام سلیم بود که در عوض اسلام ابو طلحه بخشید مهر شد. وقتی با یکدیگر یک جایه شدند، از ابو طلحه فرزند به دنیا آمد به نام ابو عمیر فرزند به دنیا آمد که ابو طلحه میگوید بسیار در اول یکی از دشمنهای پیغمبر بود، لیکن از زمانی که ایمان آورد با پیغمبر خدا در جنگ احد که یکی از منظره های اشتراک ابو طلحه بود، میگوید در جنگ احد رسول اکرم میگوید پیش من ایستادگی بود، زمانی که میگوید ابروی من جراحی داشت، لبهای من جراحی داشت، چهره های من از سنگ این مشرکان همه دریدگی بود، گویم چهره من پر از خون بود. ابو طلحه میگوید در پیش من مثل سپر ایستاده بود. میگفت وقتی میگوید پیغمبر خدا از پشت ابو طلحه من نگاه میکردم که احوال مؤمن ها چگونه باشد. ابو طلحه میگفت ای حبیب خدا، گلوی من گفت در سپر گلوی توست، این سری من گفت سپری سری توست، گفت این جسد من سپری جسد توست، گفت هیچگاه گفت سر از پسی من بیرون نکن، میترسم شاید تیر از تیرهای دشمن در جسد مبارکی تو تأثیر نکند. ابو طلحه یکی از منظرهای محافظتش همون جنگ احد بود. حبیب خدا میگوید در این جنگ ابو طلحه میگوید 3 کمان از شکست، میگوید 3 کمان از دست حضرت شکسته شد. یعنی از تیرزنی زیاد حضرت خیلی مانده شدند، دفاع از پیغمبر خدا کردند. از همین ابو طلحه فرزندی که عمیر گفتگی به دنیا آمد، میگوید یک زمان دسترویک شد، بسیار دسترویک بود و حتی میگوید حبیب خدا همین فرزند ابو طلحه را گاه نوازش میکرد، گاه حزن شوخی میکرد. باری میگوید همین فرزند ابو طلحه بیمار شد، بیماری تب او را فرا گرفت. سحر این مرد خدا ترس از پای کار میشد، بیگاهی گشته به خانه می آمد. تا آمدنش ام سلیم همه کارهای خانه را انجام میداد. ابو طلحه با این قدر دولت و سهولت در این کتاب میگوید تا زمان وفاتش بغیر روز عید رمضان و عید قربان کل سال میگوید روزدار بود حضرت، هیچگاه از روزه خلاص نبودند. میگوید می آمد ام سلیم برای او دسترخوان آماده کرده بود، پیشواز میگرفت، مثل زنهای امروزه نه که وقتی شوهر به خانه می آید درک زن نیست، وقتی شوهر به خانه می آید استقبال از جانب زن نیست، دستگیری از جانب زن نیست، چهره تبسم از جانب زن نیست. مثل این زنها نبودند. حضرت میگوید قبولش میکرد، برای او میگوید دسترخوان آماده میکرد، حضرت میخوردن و خواب میکردند و میپرسیدند فرزند من چگونه است، یا می آمد خبر از فرزند میگرفت، ام سلیم میگو الحمدلله امروز بهتر است، امروز بهتر است. باری میگوید ابو طلحه وقتی از خانه برآمد یگانه فرزند بود، دوستش میداشت. نصف روز بود که عمر از دنیا گذشت. بچه ابو طلحه از این بیماری دور و دراز جان به حق تسلیم کرد. بیگاهی ابو طلحه آمد، اولین چیزی که پرسید ای ام سلیم، ای رمیسا، فرزند ما چی خیل شد؟ ام سلیم اگر این عادت زنای ما و شما را می داشت، آل داد و فیغانش محله را فرا گرفتگی بود. ام سلیم می دانست که ابو طلحه روزدار است،
خودش آدمی خسته و خودش آدمی مانده شده، در حال این فرزند میگوید پاکیزه کرد، شست تازه کرد، در کفن گرفت، در خانه دیگر برده گذاشت. وقتی ابو طلحه بیگاهی که آمد از حال فرزندش پرسید، حضرت ام سلیم چی گفت؟ ابو طلحه گفت با تمام اطمینان گفت بے پروا باش، خاطر تا جمع کن، گفت وقت خوش بگیر که فرزند من گفت مکمل گفت درست شد، الحمدلله گفت از همین دو درد دور و درازی که داشت گفت خلاص شد، الحال گفت خواب هستن. گفت ابو طلحه خیلی خرسند شدن از این خوشخبری، زنش خیلی خرسند شد و شب چیکار کرد؟ شب میگوید از خرسندی زیادش ابو طلحه با این رمیسا میگوید باز خانه‌داری کردن، یک جایه شدن. میگوید سحر این زن مسلمان پیش از شوهر بیدار شد و آب طهارت برای ابو طلحه تیار کرد و گفت ای ابو طلحه، گفت من به تو یک سوال دارم، آیا جواب میگردانی؟ گفت البته به البته. چی سوال است؟ تو سوال من این است که اگر مبادا یک شخص برای ما و شما یگان چیزی را عاریت آرد، یک چیزی را در پیش ما و شما امانت گذارد و فردا به سراغ او آید، آیا این چیز را برای صاحبش نصیب عطا کنیم یا نکنیم؟ و البته گفت چیزی امانت، چیزی عاریتی که ما و شما از کسی میگیریم باز پس کردن او برای ما شرط است و مال ما نیست. و ابو طلحه گفت آگاه باش، گفت که همون نعمتی که پروردگار برای ما و شما داد، همون نعمتی که وی در قرآن حتی میوه دل خواند، همون نعمت را دیروز نصف روز خداوند از ما و شما گرفت. گفت فرزند من از دنیا گذشت؟ گفت بله گذشت. گفت چرا برای من خبر ندادی؟ و ابو طلحه گفت تو روزدار بودی، تو آدمی خسته و بیمار بودی، اگر من برای تو این خبر می دادم شاید گفت تو روزه را نمی شکایدی، شاید که باز گشنگی و بیماری بالای تو دوچند می شد. و این خاطر گفت زمان خبرشه این ساعت برای خودم انتخاب کردم. ابو طلحه میگوید دوام به نزد حبیب خدا رفت، گفت ای حبیب خدا، گفت این معامله را گفت رمیسا برای من گفت آماده کرد، شب مرا از مرده فرزندم خبر نداد. حبیب خدا میگوید دست برداشت و گفت خدایا، گفت در همین همخوابگی که امشب ابو طلحه با همراهی رمیسا کرد، ام سلیم کرد، خدایا در همین همخوابگیشان برکات نصیب کن. میگوید وقتی رسول اکرم از دنیا گذشتند، دوستان خدا، کسانی که حیات بودن خبر دادند که از این شبی که ابو طلحه خانه‌داری کرد یک بچه به دنیا آمد که نامش عبدالله بود. بعضی روایت ها که از این عبدالله، بعضی روایت ها که از همین رمیسا 10 فرزند به دنیا آمد که همش حافظ قرآن بودند، همش یک جای حافظ قرآن، خدمت کننده در راه دین اسلام بودند. بین به خاطر چی؟ به خاطر که صبری که حضرت سلیم در این مصیبت انجام داده بود. و این خاطر از همه شما برادران عزیز و گرامی خواهش ما هم این است که هر مصیبت و هر آفت و عذاب و رنج و شکنجه که بالای ما و شما می آید، اگر ما صبر کننده باشیم، اگر او را ما و شما استقبال کنیم، اگر ما و شما با او شکرانه کنیم، انشاءالله در نزد پروردگارمان ما و شما جزای خیلی کلانی را برخوردار می شویم. انشاءالله وقتی ما و شما انجام یافت، اینجا یک دو مکتوبی هست، اینها را من برای شما می خوانم و بعدا انشاءالله دعا می کنیم. خدا خواسته باشد جمعه آینده هم در اطراف این موضوع با شما صحبت می کنم. اگر مبادای وقتا شد بعد این سوال هایی که باز به شماری که برای ما و شما آمده است انشاءالله جواب میگردانم. خیلی منتداری خودم را از برادرمان خورشید و برادرمان عبدالمجید که چند ماه ما منتظر همون قالین های
فرموده بودیم. الحمدلله که اون قالین ها آمدن و اون قالین ها را البته الکه در مسجد پهلوان راست کردن، همشان دوخته شد. بالای اونها الکه مردم نمازخوانی دارند. از پروردگار مسئلت دارم که خدای مهربان دولت این بنده خود خورشید و عبدالمجید را باز هم زیاده بگردانه و خداوند باز هم محبت این دو جوان نسبت اسلام و مساجد زیاد بگرداند و خداوند گذشتگانشان رحمت و مغفرت بگرداند. هر مرادهایی که دارند خدایا با فضل و کرم خودش برآورده بگرداند. آمین و رب العالمین. شاید که باز البته بنده های یافت می شوند که آشیانه اولشم که گویم احتیاج با این گونه قالین های حاضر زمان دارد یافت می شود. انشاءالله اگر از این جمع یافت نشود داریم شخصیت هایی که البته به عهده می گیرند. آباد کردن مسجد هم این چی گویم برای راحت ما و شما است. البته باز دیگر پهلوش گویم که مسجد باید زیبا باشد، باید آباد باشد، باید تازه باشد و این باز گویم یک زیباگی شهر ما و شما هم هست که هر یک شخصیت ها، هر یک مهمان هایی که از مسجد ها گذر میکنند وقتی این بهبودی ها را میبینند الکه در حق گویم آباد کننده ها، در حق صاحبان شهر هم البته دعا میکنند که این گونه آبادی ها البته در مسجد ها وجود دارد. سلام داملای بسیار محترم حاجی مرزا فرستاده ناچیزی مرا گرفته در حق جگربند من که بسیار حال اخلاصمندی شما هست دعای تن و جان و سلام دهید. با احترام مادر، یک مادر اینجا یک مبلغ روان کردن که در حق فرزندشان دعا کنیم که اخلاصی گویم با خدا و پیغمبر دارد. دعا میکنیم که خدای مهربان اخلاص این فرزند این مادر را باز هم زیاده بگرداند و با آن علمی که خدا دادستش با آن عمل کننده باشد و خدای مهربان دعای پدر و مادر را گرفته راحت دنیا و آخرت در خدای مهربان مبتلاش بگرداند. آمین و رب العالمین. یک مخلص ما از رایان گویم رودکی میگوین الحال از رایانی از همون ناحیه رودکی که لینز کی رایان میگویند و ما یک مکتوب نویسان که من در حالت عرق نوشیم زن خود ما طلاق کردم، آیا چی دستور میتی؟ راستی بار ما در همون رایان اشتراک داشتیم، خیلی که این برادر گفته است من مخلصی شما هستم. ما گفتیم مخلصان ما هیچگاه عرق نوش نیستند، مخلصان ما هیچگاه زنشان هم طلاق نمیدهند، زیرا اینقدر صحبت هایی که ما در اطراف این موضوع ها کردیم و این نشانه جوانمردی و نشانه بهبودی حیات و شرف و قدر شما را نشان نمیدهد که شما خواه عرق نوش باشین خواه زنها تان طلاق دهین. اینا هیچ غیرت و جوانمردی شما را نشان نمیدهد. برعکس امروز شما باید که در هر یک بعض مسئله های جزئی که در خانه شما رخ میدهد باید شما اینها را تحمل کنید، صبر کننده باشید و زنهاتان طلاق ندهید. امروز خود بس است همین زنهایی که در کوچه های ما و شما به سرپناه سیر و گشت دارند، همیناش امروزه الکه خود کفایت کنندند. وقتی تو زن طلاق دادی تصور کن که باز در پهلوی این زنها باز یک زنی بیراهه دیگر پیدا شد. برای همین دادرای عزیز به همه شما من نصیحت و توصیه من این است که زندگی تان خیلی با حلاوت کنید، زندگی تان خیلی با صبرانه گذرانید، زندگی های خوب گذرانید، زندگی هایی که در بین شما دشنام دادن پدر و مادر نباشد، دشنام دادن خواهر و اپا نباشد، در بین شما بسیار یک گویم مهر و محبت باید که چی باشد؟ حکم فرما باشد.
انا این است آن چیزی که خدای ما و شما، آن چیزی که پیغمبر ما و شما میخواهد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اینجا برادر من استاد قالین که از عبدالکریم از خوجند آمده و این قالین ها را راست کردن در حق سمتن دعا کنین. اوستاهایی که اطراف مسجد را آباد کرده ایستادند، این اطراف مسجد منم امروز آبادی ها رفته است الحمدلله. بابا خان از کارز پایان مادرش بیمار است، گفتن دعا کنید 10 سامانی دادم. خب حسن پهلوان 10 سامانی سفر دارن، گفتن در حقشون دعا کنید. و برادرایی که در صندوق خیریه امروز خیر احسان میکنن که گویم اینم یکی از جمله آبادی های مسجد ما و شما هست، در حقشون دعا میکنیم. خدای مهربان این خیر احسان هایی که از جانب این بندگانی تو شد و این بندگانی که امروز از ما دعا طلب هستند، خدایا هر مرادهایی که دارن مرادهاشون حاصل و گذشتگانشون خدا رحمت و مغفرت و بیماری هاشون خدا شفای کامل و شفای عاجل نصیب و روزی بگردانی. آمین یا رب العالمین. در این مجلس ما و شما هم خیلی مهمان های زیاد الحمدلله از اطراف ها اشتراک دارند و خدای مهربان در هر قدم هاشون حسنات نویسنده کند. بابای مقسوم عبدالوهاب هم در این جمعه ما و شما اشتراک دارند که البته امروز به همه ما و شما معلوم هستند که یکی از پیرانی هستند که در حق تمام گویم جوان و پیر و زن و خواهرای ما و شما در این شهر کلا بیرون از او دعا کننده هستند و پدر ایشان هم به همه ما و شما معلوم است که داملای لواوه گفته همه ما و شما اخلاص به او حضرت داشتیم که خدمتگارهای همین آبادی دین اسلام بدن. حضرت مهمان همین مسجد